بت بزرگ ما را یاری کن، ای بت بزرگ ما را یاری کن، ای بت بزرگ ما را یاری کن. ای مردم بی ایمان، سنگ ها و چوب ها را نپرستید، به خدای یکتا ایمان بیاورید. او آفریدگار همه جهان است، اوست که شما را روی زمین آفریده و به کمار رسانده تا از زمین استفاده کنید، پس از او آمرزش بخواهید و به سویش بازگردید. ای صالح، قوم ما پیش از این به تو چشم امید دوخته بود، چطور ما را از پرستش خدایانی که پدران و اجداد ما سالهان را میپرستیدند نهی میکنی؟ ما به بت‌هایی که میبینیم ایمان داریم، نه به خدای تو که دیدنی نیست. ببینم صالح، تو چطور از ما که بزرگان و ثروتمندان قوم ثمود هستیم میخواهی که دعوت تو و خدایت را بپذیریم، در صورتی که عده‌ای فقیر و بیچاره و درمانده دور تو را گرفتن؟ ما نمیتونیم دعوت تو و خدایت را بپذیریم. کسانی که سوار الاغای پیر و مریض میشن غذاشون یه تیکه رو خوش بیشتر نیست. صالح، پیروان تو کودکانی هستن که زیر خاک خوابیدن. ساکت باشین. خوشین اون بالا تو آسمونا. اگر تو پیامبری از جانب خدا هستی، یه کاری بکن، برای ما معجزه‌ای بیاور تا از آن حیرت زده بشیم و خدایت را بپذیریم و به او ایمان بیاوریم. میتونی معجزه کنی و کاخهای این بیچاره رو از آسمون به زمین بیاری؟ تو جادوگر، تو مثل ما نیستی. اگه راست میگی و خدای تو قادر مطلقه، برای ما یه نشونه بیار. از خدایت بخواه از سوی این کوه یک ماده شتر در بیاره. درسته. خداوندا مرا یاری کن تا رسالتی که بر دوشم نهادی انجام دهم. خداوندا این قوم گمراه را از تاریکی رها کن و نشانه خود را برای آنها آشکارتر رسان. خدایا، تو را شکر میکنیم، به راستی که تو خالق جهانی. برو حیوان، تو را خداوند بزرگ برای ما فرستاده. ای مردم، ماده شتری که از دل کوه در آمد آیت و معجز برای شما. خدا بچرد، مبادا که مزاحم او شوید که عذابی نزدیک شما را میگیرد. ما به تو ایمان میاریم، ما به خدای تو ایمان میاریم. خدایی که میتونه از میان صخره‌های بیجان شتری بیرون بیاره، خدای بزرگیه، پس ما به او ایمان میاریم. من هم به تو ایمان میآورم، او قادر مطلق است. دیدی بالاخره کار خودشو کرد؟ اون تونست مردم نادونو به طرف خودش بکشه. ای ابلها، اون یک جادوگره، یک جادوگر. به چه چیزی نگاه میکنی؟ به شطوری که آب چشمه شما را از آن خود کرده؟ به شطوری که دامهای ما رو رم میده و با صدای نعرش کودکان ما رو میترسونه؟ اون تمام آب چشمه رو مینوشه و اگر یکی از شما از تشنگی هلاک بشه، اجازه نوشیدن یک قطره آب رو هم به اون نمیده. ولی او در عوض آبی که میخوره هر روز به ما شیر میده، شیری گوارا. شیر میده. مگه شطور ساله تا کی میتونه شیر داشته باشه؟ بالاخره شیر هر چهارپایی روزی روی زمین تموم میشه. اون وقت چه کار میکنید؟ آری، وقتی شیرش تمام شد چه میکنید؟ جواب کودکان تشنه را چه میدهید؟ آیا اون وقت هم میتونید از صالح کمک بگیرید؟ ای قوم ثمود، شما عاقل‌تر از آن بودید که آب خودتون رو با یک چهارپا تقسیم کنید. ما دیگه میریم، شما میمونید و سحر و جادوی صالح. بگذار ببینم، شاید حق با اونا باشه و سحر و جادوی تو کار باشه که ما از اون بیخبریم. اگر سحر و جادوی باشه چی کار کنیم؟ همینطوره، و بعد ثروت و مقام برای مردم بی اهمیت میشه و موقعیت ما میونه قوم ثمود به خطر میفته. و اون وقت بت‌ها را فراموش میکنن. باید کاری کنیم.
اگر همینطور دست رو دست بگذاریم همه پیرو صالح و خدای او میشن. با کشتن شطور صالح دوباره همه به سوی بت‌ها برمیگردن و ما دوباره اعتبارمون رو کسب می‌کنیم. اگر شطور صالح نباشه مردم رفته رفته از اطراف اون پراکنده میشن و به سوی ما میان. به نظر من باید اونو بکشیم. فکر میکنم دیگه چاره‌ای به جز از میان بردن شطور صالح نیست. باید اونو بکشیم. بازم من بردم، تا آخر شدی. هی وای سیبون. حالا فهمیدی چه کسی قوی تره؟ شکار خیلی خوبی بود، اینطور نیست؟ آره، ولی خیلی خسته شدیم. بهتره بریم کنار چشمه، آبی بخوریم و دست و صورتمون رو بشوریم تا خستگی از تنمون در بره. را بیافتید. هی ولی امروز نوبت ما نیست، نمیتونیم از آب چشمه بخوریم. امروز نوبت شطور صالحه، ما قبلا قرار گذاشتیم. نمیتونیم امروز از آب چشمه بخوریم. ولی ما خسته و تشنمی، آبی هم نداریم، مگه نمیبینیم؟ چه آسوده و راحت کنار چشمه خوابیده، الان حسابشو میرسم. آخه چطور میشه آبو با یه شطور قسمت کرد؟ وای که چقدر تشنمه، دلم برای یه ذره آب لک زده، یه ذره آب. اون وقت این شطور باید سیراب کنار چشمه بخوره. الان حسابشو میرسم. سب کن، مگه از عذابی که ساله گفته نمیترسی؟ سب کن. راست میگه، الان وقتش نیست، باید سب کنیم. این کارو نکن. دیدی چطور اون نادون نذاشت که این جوون حساب اون شطوره برسه؟ امروز نشد، ولی کاری میکنیم تا اونا تشویق بشن. نگران نباش. ای بزرگان قوم سمود، با ما چه کار داشتید که ما را اینجا دعوت کردید؟ کاری بسیار مهم، انقدر مهم که شما را مردانی بزرگ و ثروتمند خواهد ثروت اون چیزیه که آرزوی ما. این همه ثروت در مقابل چی؟ امروز که از شکار برمیگشتین و تشنه لب کنار چشمه ایستاده بودید، ما شما را دیدیم. مگه نه؟ ما اونها را دیدیم. همینطوره. خب ما را دیدید، درست. حالا که چی؟ هم شما را دیدیم و همون برقی رو که از شمشیرتون در اومد، واقعا چشمو خیره میکرد. ولی اون متاسفانه اون خنجر هیچ کاری نکرد. بله، اون شمشیر آروم به غلاف خودش برگشت. خودتون که دیدید. منظورتون چیه؟ مگه آب خوردن و خنجر کشیدن جرمه؟ آفرین، چقدر جسور و شجاع به نظر میرسی. حالا آرام بگیر و بنشین و به حرفهای بزرگان قومت گوش بده. مطمئن باش چیزی جز سود برات نداره. حرف درباره یه شطوریه که صالح از دل کوه در آورده و بلای جان قوم سمود شده. چطور میشه تحمل کرد که شطوری آب بخوره و جوونی که از شکار برگشته تشنه بمونه؟ خنجری که آن روز کشیدی به حق بود، ولی کاش کار را تمام می کردیم. خب هنوز هم دیر نشده، ما شما را اینجا آوردیم که یک بار دیگه شمشیرتون از غلاف بیرون بیارین و قوم سمود رو نجات بدین. اما ما از عذابی که سال بعد داده خیلی می ترسیم. آره، منم می ترسم. ولی من نمی ترسم، به حرفای اون جادوگر رو اصلا باور ندارم. جالبه، تو شجاع‌ترین جوان این قومی. در قصدی که لایق توست جا میگیری. من به تو قول میدم، قول یک ثروت زیاد. عالیه. یکم از گوشت کباب شطورم به اون بدین، حتما گشتشم.
اونا تحمل بوی لذیذ این کبابو ندارن. من پیام پروردگار را به شما رساندم و برای شما طلب نیکخواهی کردم، ولی شما نیکخواهان را دوست ندارید. 3 روز مهلت دارید تا به سوی او بازگردید، وگرنه عذاب الهی شما را هلاک میکند. ما در انتظار اون عذابی که میگی میمونیم. خداوندا این قوم را به راه راست هدایت کن، آنها را از تاریکی نجات بده و به سوی نور خود هدایت کن. امشب دومین شبی است که از مهلت آنها گذشته، اما آنها باز هم به راه راست نیامدند و همچنان بت‌ها را می‌پرستند. خداوندا یاران با وفای من را از عذابی که برای این قوم سنگدل در نظر گرفتی برهان. زمان مهلت شما گذشته، آگاه شوید و به سوی پروردگار خود بازگردید. از کاری که کردید توبه کنید. عذاب خداوند نزدیک است. راه روشن را رها نکنید و در تاریکی قدم نگذارید. خداوند توبه کنندگان را می‌بخشد. به خداوند یکتا ایمان بیاورید. ما را از این حرفای بیهوده نترسون. بذار عذابی که قراره بیاد بیاد. ما دیگه تحمل حرفای تو رو نداریم. امشب آخرین شب است و این ابرهای سیاه نشانه عذابی است که نزدیک است. چه بلایی به سر ما میاد ساله؟ یعنی ما هم دچار عذاب خواهیم شد. یاران خدا از عذاب او در امانند و در سایه رحمت او آسودند. خداوند مؤمنان را دوست دارد. نگران نباشید. تنها راه نجات این قوم کشتن ساله و یاران ساله است. ما باید هر چه زودتر او را از میان برداریم. درسته، باید همین کار را بکنیم. منم با تو هم عقیدم. باید ساله را کشت. ولی عذابی که ساله میگه چی؟ من خیلی میترسم. میترسم وعده های او حقیقت داشته باشه. اگه حقیقت داشته باشه چی؟ وقت هممون از بین میریم. من میگم بهتره بیشتر فکر کنم. این دیگه چیه؟ این یک رد و برق معمولیه. عذابی ده کار نیست. امشب کار رو یک سره میکنیم. خداوند وعده کرده بود پایان یافت. نگاه کنید به سرنوشت مردمی که خدا را باور نکردند. نیستی ببینی خدای بزرگ با این قوم سنگدل که حتی به تو که بیمار بودی رحم نکردن چکر. نیستی تو ببینی اون همه کاخ بلند چطور با خاک یکی شد و اون دلای سنگی چطور زیر سنگ آمد خون شدن. خدایی را بپرستید که جز او خدایی نیست. اوست که شما را از زمین به وجود آورد و با تربیت و هدایت به کمال رساند. آگاه باشید، قوم ثمود به خدا کفر ورزید و از رحمت خداوند محروم شد.